برای امتحانات میخونی؟ آره خیلی خوب میخونم داداش. خوبه. اظهر؟ بله. با علی برادرز یک جلسه بذار. پشت تلفن حرف زدم ولی ببینمشون بهتره. برای چی اومدی اینها رو میآوردم تو اتاق؟ تنهایی تو اتاق خسته شدم. دلم خواست با بقیه صبحونه بخورم. این که خیلی خوبه. خب حالا چی میخوری؟ هرچی همتون میخورین منم همونو میخورم. تو چرا اینقدر ساکتی؟ قیافت هم گرفته است. دیشب خوابت نبرده؟ نه خوبم. آره داداش، آخه هیچ وقت اینقدر ساکت نیستی. نه داداش اشتباه میکنی. حالم خیلی خوبه. من میرم. کجا داری میری داداش؟ صبحونتو بخور. ممنون خوردم. چاییت هم که نخوردی. خداحافظ. از هر چیزی شده. تا دیشب که خوب بود. چی شده؟ چرا ساکتی؟ سر قضیه ازدواج با تمنا نگرانه. بهش که گفتم میریم خواستگاری دیگه. انگار نگران عشقتی. اصلا شماها کی عاشق شدین که من خبردار نشدم؟ خیلی براتون احترام قائلم زن داداش. آره بایدم قائل باشی. آخه زن داداش بزرگترتم. ولی از این تعجبم که توی 2 ملاقات چطوری تصمیم گرفتین یک عمر با هم دیگه زندگی کنی. عقل اونو که سر جاش آوردم. تو هم به حرفم خوب گوش کن. به نفعته که عقلتو بیاری سر جاش. شما چی بهش گفتی؟ از اون موقع داره گریه میکنه. اوهو پس شکایتم کرده. وای خدا خیلی دهن لقه. شما داداش اظهر از اینجا بریم لطفا. خوب به حرفام گوش بده سلما. نه خیر، تو خوب به حرف من گوش کن. تو داری خوش و خورم با ترلان زندگی میکنی. خدا زندگی تو شیرین ترم بکنه. ولی یه زن دیگه مثل ترلان هیچ وقت. سلما اون دختر خیلی با نزاکت و خوبه. منو که تحت تاثیر قرار داده. تو همینی. تو از ترلانم خوشت میاد. باور کن افضل، از وقتی برات رفتم خواستگاری همیشه قبل از شکل و صورت اخلاق و تربیت و رفتارای خوب و ترجیح دادم. دنبال دختر اهل زندگی بودم، نه مثل ترلان. باشه حالا ترلانو ول کن بسه. چرا ولش کنم؟ خدا شاهده از ته دلم ترلانو دوست داشتم، ولی بعدش نمیخوام تکرار کنم. تو این عینک عشق از چشات بردار، بعد بهم بگو. تو خانوادمون میشه یک دختر دیگه مثل ترلان رو راه بدیم؟ آره؟ تصمیمو میذارم به عهده خودت. قیافه گرفته از هرم دیدی؟ هیچی نمیشه. من حرف بزنم اون گوش میده. حالا تو یه بار تمنا رو ببین، باور کن ازش خوشت میاد. لازم نکرده ببینمش. من که میگم بازم فکراتو بکن. از اینجا جم نمیخوری.